few weeks ago, we did the beginning part of this study. چند هفته پیش ما این مطالعه رو شروع کردیم. We are looking at two people in the Bible. در واقع شروع کردیم به دو نفر نگاه کردن، دو تا از این شخصیت‌ها در کتاب مقدس. Paul and David. و پولس و داود. We saw, next page, please. We saw that Paul, at the end of Acts, was under house arrest in ما Rome. دیدیم که در پولس در کتاب اعمال در آخر چجوری در واقع حبس خانگی قرار گرفته بود. He had been arrested 2 years earlier in Jerusalem. در واقع قبل از اینکه به اون حبس برسه 2 سال قبلش در اورشلیم دستگیر شده بود. It was an unjust arrest, and there was no true conclusion in a trial that he had. در واقع این دستگیری ناعادلانه بود، روی عدالت نبود و هیچ تصمیم گیری درستی برای این محاکمهش انجام نشده بود. As a Roman citizen, he had a right to appeal to Caesar. ولی به عنوان یه شهرنشین امپراتوری روم میتونست دعوای خودش رو و این مشکل رو به صورت به امپراتوری روم برسونه، بگه که من قبول ندارم و میخوام این رو استیناف کنم. So he was sent to Rome. برای همین به روم فرستاده شد. But he was under guard of Roman soldiers, the same group of soldiers that were the guards of Caesar. ولی همون سربازایی که در واقع نگهبانان قیصر یا امپراتوری روم بودن تحت در واقع نگهبانی همون سربازها ایشون به پولس به روم فرستاده شد. He was required to get a place to stay and pay for it. و ازش خواستن که خودش یه خونه یه جایی پیدا بکنه و خودش پرداخت کنه براش. And these Roman soldiers took turns guarding him by chaining themselves to Paul. و این سربازا به نوبت با زنجیر بستن خودشون به پولس در واقع از اون نگهبانی می‌کردند. The believers in the city of Philippi, which was some 1,500 kilometers away from Rome, heard about this. و ایماندارای شهر فیلیپوس که حدوداً 1500 کیلومتر فاصله داشتن این مسئله رو که پولس زندانی شده در روم شنیدند. They sent one of their own with some money to help Paul pay for his costs. و یکی از افراد خودشون رو فرستادن با یه مبالغ پولی تا بیاد این هزینه ها رو در واقع بتونه پولس پرداخت کنه. Paul, in response to this, writes a letter back to the Philippians. و پولس در این واکنش یک نامه‌ای می‌نویسه به عنوان همون رساله پولس رسول به فیلیپیان برای این مسئله. It was a thank you letter. در واقع یک نامه تشکر بود. However, in the letter, he does not thank them for their gift until the end of the letter. در واقع در این نامه که پولس می‌نویسه در ابتدا هیچ صحبتی از تشکر از پول نمی‌کنه تا آخر نامه برسه.
He tells them some important things beforehand. در واقع میاد مسائل مهمتر رو اول به اونها اشاره میکنه. And he starts with the fact that even though he is imprisoned under house arrest, the gospel is being proclaimed to some people that he probably would never have been able to share. و میخواد به اونو میگه که با این که من الان تو حبس هستم میبینیم که چطور داره خبر خوش انجیل داره به خیلی ها میرسه. The book of Acts ends with Paul still under house arrest for 2 years, and from Luke's account, we don't know what happens. به نظر میرسه که هنوز در آخر نامه که میرسیم هنوز اون در 2 سال زندانه و معلوم نیست چه اتفاقی قراره برای پولس بیفته. Doing God's work. برای انجام کار خدا. Does it sound familiar for some of you who have been in the Persian world? برای بعضی از شما که در این دنیای فارسی زبانه هستین این عنوان خیلی آشناست، انجام دادن کار خدا. What we're going to look at today is learning God's ways. اون چیزی که ما امروز میخوام یاد بگیریم اینه که بتونیم راهای خدا رو یاد بگیریم. I want you to skip a bunch of pages, brother. Keep going. There you go. Learning God's ways from David. و در اینجا که میرسیم در واقع یاد گرفتن راهای خداست که در واقع از طریق داوود پادشاست. There's some significant comparisons of David and Paul. در واقع یک سری تشابهات بسیار مهمی بین پولس و داوود میشه اینجا پیدا کرد. You remember David's story. من فکر میکنم شما به یاد دارید داستان در واقع داوود رو. When probably as a teenager he was secretly anointed as the next king to supplant Saul. همطور که میبینیم که هنوز داوود خیلی جوان بود، به شکل خیلی محرمانه‌ای در زمانی که هنوز شاول پادشاه بود، در واقع داوود به عنوان پادشاه جانشین شاول انتخاب میشه. And Samuel, who was sent to anoint David, was told, "This is a man after my heart." و سموئیل پیامبر که برای این مسئله فرستاده شده بود که بره داوود رو محض کنه برای این پادشاهی، اینطور میگه که خدا از زبونش میگه که این مرد در واقع قلبش قلب خدایی هست، قلبش با من هست. A man, God calls him a man. و میبینیم خدا میگه این اسمش رو صدا میکنه، این مرد. He was probably only someone who was 17 or 18 years old. شاید اون موقع که داره صحبت میشه و خدا داره از این مرد داره میگه یه مرد، شاید فقط 16 سالش بیشتر نموده باشه. And when he was anointed king in front of his own family and brothers, it was a complete surprise to both him and his father and brothers. و در واقع اینطوری میتونیم بگیم که خدا
میخواست اینو بگه که داود همون کسی هست که موافق دل خدا عمل میکنه و حتی این مسئله برای برادرای داود و حتی پدر داود یک مسئله در واقع خیلی تعجب آمیز بود. And you know his story. You know شما این داستان رو میدونید، داستان داود رو. it was shortly after that Saul began to have suspicion of David and wanted to kill him. و شما میدونید که درست بعد از این مسئله که اتفاق افتاد و همه تعجب کردن از مسح شدن داود به عنوان پادشاه جانشین شاول، داود چطوری در واقع به خشم افتاد و میخواست که داود رو بکشه. In spite of a number of people who would join together to follow David, he was tracked down constantly for the next 12 years probably. و میبینیم حتی با وجودی که چندین نفر دنبال داود را افتاده بودن، اما برای حدود 12 سال شاید از اون زمان مسح شدن همش آواره بود، در بیابانها فرار میکرد داود. Escaping death a number of times from Saul. و چندین بار از مرگ از دست شاول نجات پیدا کرد. Why was he called a man after God's heart? چرا خدا میاد داود رو میگه یه مردی که موافق دل من عمل میکنه اونو خطاب میکنه؟ One of the ways that we can see this is by looking at some of his prayers. یکی از راهایی که میتونیم اینو درک بکنیم این هستش که برگردیم به خود دعاهایی که داود انجام میده. Here's one, Psalm 25. مثلا یکیش اینجا هست از مزامیر 25. 4 and 5. 4 و 5. I remember the first time my mentor shared this with me. من یادم میاد اولین باری که کسی که منو تعلیم میداد و اینها رو این در واقع آیه رو به من به یادآوری کرد. I must have been not more than 20 or 21 years old. و اون موقع شاید 20-21 سال بیشتر نداشتم. He asked me, what is this that David is writing? و از من پرسید این چیه که اینجا داود نوشته؟ I said, it's a prayer. و خب گفتم که خب یک دعا هست دیگه. He asked me a question. Have you ever asked God this kind of thing? بعد از من سوال کرد تو آیا واقعا تا به حال از خداوند این سوال رو کردی که داود داره اینجا انجام میده؟ I had to look at the prayer again. و بعد مجبور شدم که من دوباره به این دعایی که اینجا نوشته شده دوباره دقت کنم و نگاه کنم. And I said, no, not really. نه، بعد گفتم نه واقعا نه، من تا حالا اینطوری نخواستم، دعا نکردم. He said to me, maybe this would be a good type of a prayer for you to have, right? و بعد به من گفتش که فکر میکنم این دعای خیلی خوبیه که تو در شروع داشته باشی، نه؟ And it was like, yes, I need to do this. بعد واقعا مثل یک جرقه بود تو زندگیم، تو ذهنم، گفتم واقعا من اینو نیاز دارم به این دعا. Read this in Farsi, please, for us.
میخونیم از مزامیر 25 4 و 5. ای خداوند طریق‌های خود را به من بیاموز و راه‌های خویش را به من تعلیم ده. مرا به حقیقت خود سالک گردان و مرا تعلیم ده، زیرا تو خدای نجات من هستی. تمامی روز منتظر تو بودم. I started to pray this. I started to think about it as well. و بعد من اینو شروع کردم به دعا کردن و همینطور فکر کردن روش. In the English translation I was using, it says, make me to know your ways, O Lord. در ترجمه انگلیسی که من دارم در واقع میگه که منو یه جوری در واقع وادار کن یا اینکه منو بساز برای اینکه من بتونم راههای تو رو یاد بگیرم. I think, help me out, I think in the new millennial version, it also translates that in the same sort of way. Is that right? I don't have it right now with me, that translation. I have the old one, but probably it's so. Yeah. Make me to know your ways. That caught my attention. در واقع این ترجمه به جای کلمه بیاموز فقط نیست، بلکه منو در واقع یه کاری بکن که واقعا منو به این سمت هدایت کن، وادار کن که بتونم راههای تو رو خداوند یاد بگیرم. و بعد قسمت بعد هست که میگه که در واقع مسیرهای خودت رو هم به من بیاموز. There were two things that stood out to me. در واقع 2 تا نکته بود که برای من اینجا قابل توجه شد. David was wanting to know God's ways. یکی که داود میخواست راههای خدا رو بدونه. Not just what God says to do, but the way to do it. نه اینکه فقط خدا بهش بگه چی کار باید بکنه، بلکه واقعا اونطوری که خدا میخواد اون انجام بده. And he was saying, make me to know your ways. برای همین میگه منو بساز، منو وادار کن، من بتونم واقعا راههای تو رو یاد بگیرم، بدونم. It wasn't this, oh yeah, God, make me to know your ways. It wasn't a challenge to God. و در واقع فقط یه چیز ساده نبود از زبونش بیاد بیرون. این در واقع چالشی بود که داشت ایجاد میکرد و با تمام قلبش از خدا میخواست که خداوند من واقعا میخوام تو منو بسازی در این مسیر که من بتونم راههای تو رو بدونم، بشناسم. It was giving God the right to do anything it took for him, for David, to understand and know God's ways. در واقع داود میخواست اینجا تمام حق و درستی رو به خداوند اهدا کنه و بگه خداوند من میخوام و میدونم فقط تو باید من در این مسیر بسازی و بخوای که من بتونم راههای تو رو یاد بگیرم. The second line, teach me your paths. در خط دوم صحبت میشه که بعدش بیا مسیرها رو به من بیاموز. مسیرهای خودتو. That word is goad me, poke me. در واقع کلمه‌ای که اینجا استفاده میشه کلمه در واقع نه فقط تعلیم بلکه هدایت میاد اینجا. منو هدایت کن. منو تعلیم بده و هدایت کن. Do the poking of me from behind to make me know your ways. یه جورایی از پشت منو بکش به اون طرفی که بتونم راههای تو رو یاد بگیرم.
Third line. Lead me in your truth. و در خط سوم مرا در حقیقت خودت در واقع اینجا هدایت نما. And this word in Hebrew has to do with guide me and train me in your truth. و در واقع کلمه‌ای که در اینجا هست در عبرانیش میشه گفتش که هم معنی در واقع هدایت میاد هم تعلیم. منو هدایت کن، منو تعلیم بده. Notice what David is telling the Lord. خوب توجه کنین که داود چی داره میگه به خداوند. Yes, guide me and train me in your truth. I want this. بله ای خداوند، هم منو هدایت کن، هم منو تعلیم بده در حقیقت خودت. من اینو نیاز دارم. But I give you permission. I tell you, I'm doing this. You take the freedom, oh God. Goad me. Push me. خداوند من همه خداوند اجازه رو حق رو به تو میدم که تو منو در این مسئله وادار کنی، به جلو ببری. Do whatever is necessary to هر make چی که لازمه است انجام بده که مرا بسازی. I want your ways. I want your paths. I want to learn this. من راههای تو رو میخوام، من مسیرهای تو رو میخوام، من این رو میخوام یاد بگیرم. Says because you are the God of my salvation. میگه به خاطر اینکه تو خدای نجات من هستی. For you I wait all day long. و برای همین تمام روز مثلا من منتظر بودم. David had an understanding even from early on. Whenever he wrote this prayer, this psalm, we don't know exactly. But he had an understanding. می‌بینیم اینجا داود یک درک خاصی از این آیه داشته. دقیقا ما نمیدونیم کجا بوده نوشته، اما دقیقا یک درک خیلی خاصی داشته از این مسئله. His understanding was this. He leads, he guides, he uses that same word, he guides and trains the humble in what is right. و اینو ببینیم در آیه 9 هست که میگه که ما میدونم که خدا اونایی که در واقع فروتن هستن رو، اینها رو در به انصاف و درست رهبری خواهد کرد. And he teaches, he goads the humble in his way. و همینطور همون آدمای فروتن و خداوند به راه خودش تعلیم خواهد داد. Change the page, brother, please. Here is some more. The next Psalm, Psalm 26. Read verse 2. و بعد برمیگردیم به مزامیر 26 آیه 2 که داود میگه ای خداوند مرا امتحان کن و مرا بیازما، باطن و قلب مرا در واقع مصفا گردان. Okay, and then go down to Psalm 139 verse 23. Read that. Okay, I'm going to read the Psalms 26, Okay. number verse 3 says Okay, verse 3. Yes, go ahead, please. زیرا که رحمت تو در مد نظر من است و در راستی و حقیقت تو رفتار نمودم. و بعد در مزامیر 139 Psalms 139 در اونجا هم اینو نگاه میکنیم
مزامیر 139 23 و 24 23 و 24 ای خدا مرا تفتیش کن و قلب مرا بشناس، مرا بیازما و فکرهای مرا بدان و ببین که آیا در من راه فساد است و مرا به طریق جاودانی هدایت فرما. Yeah, again, it's this same thing from David. He's saying, prove me. It's like when somebody takes some gold or silver and they test that metal. They put it under intense heat, and the junk, the non-silver, comes to the top and they put it away. خیلی جالبه که در اینجا داوود میگه ای خدا و منو امتحان کن، مرا بیازما، مثل کسی که یک طلا یا نقره‌ای داره و میخواد این رو بیازماید و اون رو تحت در واقع آتیش بسیار شدیدی قرار میده. Psalm 139, search me, O God. و اونجاست که می‌بینیم در مزامیر 139 هم همونطور باز دوباره داوود میاد اعلام میکنه و میخواد و به خداوند میگه که ای خداوند مرا تفتیش کن. The word is penetrate. Go below. Go into my heart. Examine it. کلمه‌ای که خدا استفاده میکنه کلمه نفوس است. برو تو اعماق دل من و منو بشناس. I've got a question. من یه سوال اینجا دارم. Is there a difference between searching our own hearts and giving God permission to search us and try us? سوالی که من دارم اینه که آیا تفاوتی هست که زمانی که ما قلب و دل خودمون رو تفتیش میکنیم و زمانی که ما به خدای اجازه رو میدیم که او بیاد و قلب‌های و دل ما رو تفتیش کنه و بیازماید. If we search our own hearts, I know this. Either the only thing that I come up with is false ideas of myself. اون چی که من خودم میتونم بگم وقتی که من خودم و دل خودم و خودم در واقع آزمایش میکنم و تفتیش میکنم، فقط یک شخصیت شاید نادرستی از خودم پیدا کنم. Or if I'm honest with myself, all I see is the junk, the defilement, the sin in my own life. و وقتی که خودم واقعا با خودم صادق هستم، جز آتشغال و گناه چیزی دیگه در خودم پیدا نمی کنم. David gave God permission in no uncertain terms. You, O God, you search me. و می‌بینیم داوود بدون هیچ شرطی کاملا خودش رو در اختیار خداوند قرار میده و میگه ای خداوند دل من رو کامل تو تفتیش کن. You do whatever is necessary to make me know your ways. هر چی که هست لازمه انجام بدی انجام بده تا من بتونم راههای تو رو بشناسم. Let's flip a couple more pages over. We'll finish this up. We'll go back to Paul. Go back one more. I'm sorry. One more.
Okay, back to Paul. There it is. That one right there. Yes, back to Paul. حالا برمیگردیم به پولس. What does he do? حالا پولس چی کار میکنه اینجا؟ He's openly sharing his personal life to the Philippians here. میبینیم در اینجا میاد واقعا قلب خودش رو با مردم فیلیپی در میون میگذاره. چی فکر And he describes some of these towering things, okay, that he wants for himself. و میاد یه سری در واقع مسائل بسیار حیاتی رو که برای خودش هست رو با اونها در میون میذاره. Go ahead and read that. Philippians chapter 3, 7 to 12. Yes. Yes. میایم از فیلیپیان باب 3 آیات 7 تا 12 رو با هم نگاه میکنیم، ببینیم قلب پولس به اون چی که درش بود، تو فکرش بود چی بود و اینها رو داره سهیم میکنه با مردم فیلیپی. اما آنچه را که مرا سود می بود آن را به خاطر مسیح زیان دانستم، بلکه همه چیز را نیز به سبب فضیلت معرفت خداوند خود مسیح عیسی زیان می دانم که به خاطر او همه چیز را زیان نمودم و فضله شمردم تا مسیح را دریابم و در وی یافت شوم، نه با عدالت خودم که از شریعت هست، بلکه با آن که به وسیله ایمان به مسیح عیسی ایجاد می شود، یعنی عدالتی که از خدا برای ما است. و تا او را و قوت قیامت وی را و شراکت در رنجهای وی را بشناسم و با موت او مشابه گردم، مگر به هر وجه به رستاخیز از مردگان برسم، نه اینکه تا به حال به چنگ آورده یا تا به حال کامل شده باشم، ولی در پی آن میکوشم، بلکه شاید آن را به دست آورم که برای آن مسیح نیز مرا به دست آورده است. Notice what he says in verse 12. دقت کنید در آیه 12 پولس چی داره میگه؟ Not that I've already obtained this. نه اینکه الان به دست آورده باشم. But I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. میگه پولس نه اینکه تا به حال به چنگ آورده باشم، بلکه در پی اون دارم میکوشم که شاید اون رو بتونه به دست بیارم، برای همون چیزی که مسیح نیز منو برای اون مسئله به دست آورده. This is Paul in his probably early 60s after he's done all this work and seen all these churches established. This is him. اینجا پولسی که شاید در اوان 60 سالگیش هست و حالا بسیار در واقع تأسیس کلیساها رو دیده و حالا داره اینها رو صحبت میکنه. So flip up to the next page, please. And this is what he says here. I don't consider that I've made it my own. It's not fully happened yet to me. و جالبه که میاد میگه که ای همیمانان گمان نمیبرم، در آیه 13 فیلیپیان باب 3، ای همیمانان گمان نمیبرم که من به هنوز به دست آوردم. But he says, I have this in my heart, straining forward. I press toward this goal. اما یک چیز انجام میدم، خودمو میکشونم برای اون چیزی که در پیش هست، خودمو دارم میکشونم، میبرم جلو. Okay. And then he says, a comment. It's not a command. It's a comment. در اینجا می‌بینیم در بعد ادامه میده پولس، نه اینکه بخواد بگه فرمان میدم، بلکه این نظری که داره. Let those of us
Let those of us who are mature در واقع میاد میگه که در آیه 15 نظر من هست، پولس داره میگه ماهایی که در واقع فکر میکنیم که کامل هستیم یا بلوغ روحانی داریم think this way. اینطوری فکر کنیم. And then he makes another comment. و بعد میام یک صحبت دیگه ای رو پولس انجام میده. This time he's telling all the Philippians that he's writing to. و بعد اینجا میاد در این حالت همه مردم فیلیپی رو در واقع خطاب میکنه. Join with me, join with others in following this example of mine. و بیایید همتون شماها و بقیه به این نمونه‌ای که از من دیده اید شما هم رفتار کنید و اقتدا نمایید. Last page. Learning God's ways while doing God's work. یاد گرفتن راههای خدا در حالی که کارهای خدا را انجام می‌دهیم. Do these things relate to our present situations? آیا این چیزا به زمان حال ما و شرایط حال ما ربطی پیدا میکنه؟ To all of us who share a burden in helping believers, new believers in Isa Masih in the Persian world. برای همه ماهایی که داریم این بار رو تحمل میکنیم در کمک کردن به رشد اعداد و تعداد نفراتی که به عنوان جدید یا کسانی که دارن میان و قراره به عیسی مسیح بپیوندن در دنیای فارسی زبان ها. And the question to all of us, to me in this, what do these men teach me? What do these men teach us? و این سوال برای همه ما و برای من هست به طور خاص. این آدما چی به ما یاد دارن میدن اینجا؟